ریسک ویری کردن یعنی چی و چطور میتونیم با استفاده از اون از ضررهای بزرگ توی معاملاتمون جلوگیری کنیم. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و توی این ویدیو قرار هستش که در مورد استراتژی ریسک ویری که میتونیم ازش توی معاملات اسپات یا فیوچرز خودمون استفاده بکنیم به شکل کاملی بهتون آموزش بدم. زمانی که ما یه معامله ای رو توی بازارهای مالی، چه بازار فارکس باشه چه بازار کریپتو باز میکنیم، یه راهکار عادی این هستش که بر اساس تحلیلی که داریم یا بر اساس سیگنالی که دریافت کردیم بیایم معامله خودمون رو باز بکنیم، استاپ لاس و حد ضرر خودمون رو ست بکنیم، تارگت یا تی پی خودمون رو هم ست بکنیم، کلا بی خیال لپتاپ و گوشی موبایلمون بشیم، صرافی و بروکر رو دیگه چک نکنیم و منتظر باشیم که معامله به یه سمت و سوی حرکت بکنه، یا در نهایت تارگت ما رو میزنه یا در نهایت میاد استاپ لاس یا حد ضرر ما رو تاچ میکنه. ولی یه کار حرفه‌ای تری که معامله‌گرها میتونن داخل بازارها انجام بدن اینه که بیان از یه سری از استراتژی‌ها استفاده بکنن که بتونن میزان ضررهاشون رو کاهش بدن، از طرفی سودهایی که داخل بازار به دست میارن رو این شکلی بتونن بیشتر و بیشترش بکنن. یکی از اون استراتژیایی که ما میتونیم توی این زمینه استفاده بکنیم استراتژی ریسک ویری هستش که به این صورته که ما میایم زمانی که قیمت از ورودی ما یا اینتری ما یه مقدار فاصله گرفتش، نقطه استاپ لاسمون رو روی نقطه ورودی قرار میدیم. توی بدترین حالت ممکن اینجا اتفاقی که تجربهش میکنیم اینه که قیمت میاد به نقطه استاپ لاس جدید ما برخورد میکنه و از اونجایی که نقطه ورودی و نقطه استاپ لاسمون اینجا برابر شده بدون سود و زیان از اون معامله خارج میشیم. بدترین اتفاقی که حالا توی این شرایط تجربهش میکنیم فقط اینه که یه کوچولو باید کارمزد به صرافی پرداخت بکنیم یا یه کوچولو باید کارمزد به بروکر پرداخت بکنیم بابت باز و بسته کردن معامله‌ای که اینجا برامون اتفاق افتاده، ولی حداقلش اینه که دیگه ضرر و زیانی برامون اتفاق نیفتاده. حالا بیاید روی تصویر که این موارد رو به شکل دقیق‌تری بهتون توضیح بدم. همونجور که روی تصویر مشاهده می‌کنید من می‌خوام یه معامله‌ای روی جفت ارز BTC USDT باز بکنم. اینتری یا نقطه ورود من روی عدد $100,000 هستش، تی پی یک من $102,000، تی پی دوی من هم $105,000 هستش، استاپ لاس یا حد ضررم هم $98,000 هستش. عددا رو روند مثال زدم که بهتر مفهوم رو متوجه بشیم. اتفاقی که اینجا ما میتونیم تجربهش بکنیم، اگر شما این رو نمودار قیمتی در نظر بگیرید، قیمت میادش همینجوری نوسانات مختلفی رو توی بازار انجام میده. حالا ما اومدیم استاپ لاس خودمون رو اینجا گذاشتیم، این میشه SL ما، اینجا میشه تی پی یک ما، اینجا هم فرضاً میشه تی پی دوی ما. اتفاقی که اینجا تجربهش میکنیم اینه که معامله رو همین شکلی حالت عادی اوردرش رو بیایم داخل صرافی ست بکنیم، بگیم که آقا SL ما که عدد $98,000 هستش، تی پی 1 و 2 مونم که 102 و $105,000 هستش، 50-50 مثلا بیا تقسیم سرمایه برای ما بکن، یه مقدار از سرمایه ما رو روی تی پی 1 و یه مقدار رو روی تی پی 2 برای ما خارج بکن، استاپ لاسمون هم که مشخص هستش. حالا این شکلی اگر قیمت حرکت بکنه به یک باره به تارگت ما نرسه و به استاپ لاس برسه، خب میاد اینجا دوچار ضرر و زیان ما رو میکنه. حالا کاری که ما میتونیم به شکل حرفه‌ای تری انجامش بدیم اینه که بیایم به جای اینکه این شکلی بخوایم با معامله حرکت بکنیم، زمانی که قیمت یه مقداری از نقطه ورودی ما، اینجا هم ورودی در نظر بگیریم، از نقطه ورودی ما یه مقداری فاصله گرفتش، ما بیایم اینجا نقطه استاپ لاس خودمون رو جابجا بکنیم، SL جدیدمون رو روی این خط آبی رنگ قرار بدیم. به جای اینکه SLمون اینجا باشه این بار SL ما اینجا قرار بگیره. حالا اگر قیمت دوباره اینجا نوسان قیمتی انجام بده، حتی به تارگت نرسه و بخواد به سمت پایین بیادش، بدترین اتفاق همونجور که بهتون گفتم فقط ما دچار یه مقدار کارمزد میشیم، یه کوچولو باید کارمزد توی صرافی پرداخت بکنیم، ولی حداقل روی سرمایه اصلیمون ضرر و زیانی متحمل نشدیم. حالا این کار رو، این استراتژی رو شما بهتر هستش که زمانی استفاده بکنی که قیمت به تارگت یک حداقل رسیده یا به نزدیکی های تارگت یک رسیده. اینجور نباشه که هر جا که دیدین یه کوچولو قیمت از ورودی فاصله گرفته سریع بیاین از این استراتژی استفاده بکنید. دلیل اصلی که برای این موضوع وجود داره
اینه که خب بازار یه بازار پویا هستش دیگه، ممکن هستش که به یک باره بیاد یه حرکت قیمتی انجام بده، از ورودی ما هم حتی فاصله بگیره، به سمت پایین بیاد، یه مقدار پایینتر از اون قرار بگیره، یه مقدار شما توی صرافی یا بروکر که نگاه میکنی پوزیشن یا معاملتون توی ضرر فرو رفته باشه، ولی به نقطه استاپ لاس یا حد ضررتون همچنان نرسیده باشه. این شکلی اگر شما بخواید از این استراتژی هی دم به دقیقه استفاده بکنین، خب عملا معاملتون اونجور که باید و شاید پیش نمیره. ولی زمانی که قیمت میاد به تارگت یک یا به نزدیکی های تارگت یک میرسه، وقتی از این استراتژی استفاده بکنین، خب اومدین تارگت یکتون رو که ست کردین، تارگت دوتون هم که ست هستش، استاپ لاس رو جابجا میکنین، میایین اینجا قرارش میدین و حالا اگر قیمت تارگت های شما رو تاچ نکنه و به یک بار بخواد بیادش پایین، شما اینجا دیگه فقط روی ورودی از اون معامله خارج میشین. حالا باز یه کار دیگه ای که در ادامه پیگیری این معاملتون میتونین انجام بدین، اینه که زمانی که قیمت به تارگت یکتون رسید، یعنی به اینجا رسیدش، دوباره بیاین از این استراتژی ریسک گیری استفاده بکنید. SL جدیدتون رو اینجا بذارین، منتظر باشین که قیمت به تارگت 2 برسه. این در شرایطی هستش که قیمت از تارگت یک شما فاصله گرفته، رسیده به نزدیکی های تارگت 2 یا یه مقداری در واقع از تارگت یک 50% 60% بالاتر رفته. این استراتژی که بهتون گفتم الان مثالی که براتون زدم توی معامله لانگ هستش، ولی توی معامله شورت هم دقیقاً به همین صورت هستش. اگر من دوباره بخوام اینجا یه نموداری براتون رسم بکنم، فرض کنین که قیمت این شکلی داره میادش پایین، ما همینجا هم دوباره میتونیم از این استراتژی استفاده بکنیم. فرض بکنین که SL اول ما اینجاست، تارگت یک ما اینجا هستش، این هم تارگت 2 ما هستش، این هم که ورودی مونه. حالا زمانی که قیمت یه مقداری از نقطه ورودی ما فاصله گرفت، به نزدیکی های تارگت یک ما توی معامله شورت رسید، میایم از این استراتژی استفاده میکنیم، SL مون رو اینجا قرار میدیم روی نقطه ورودی اول. زمانی که دوباره از تارگت یک فاصله گرفت، به نزدیکی های تارگت 2 ما رسیدش، اون موقع دوباره میایم این رو جابجا میکنیم، استاپ لاس رو جابجا میکنیم، اینجا قرارش میدیم. ممکنه الان براتون سوال پیش بیادش که این رو چطور میتونیم توی صرافی یا بروکرمون استفاده بکنیم. فقط کافیه که روی دکمه ویرایش کلیک بکنین. اگر صرافی یا بروکری که استفاده میکنین دکمه ویرایش برای معامله داره، روی دکمه ویرایش کلیک بکنین، استاپ لاس خودتون رو اینجا تغییرش بدین. اگرم این قابلیت پشتیبانی نمیشه، به قسمت اوردرهایی که ست کردین مراجعه میکنین، اوردری که مربوط به SL تون هستش یا استاپ لاستون هستش، عددش رو هم خودتون بر اساس معاملتون میدونین، اون رو کنسلش میکنین، یه دونه اوردر جدید اینجا ست میکنین و اوردر جدیدی هم که ست میکنین دقیقاً مطابق با عدد و ارقامی هستش که بر اساس ورودی یا تارگتتون توی معاملتون رقم خورده. این شکلی خیلی راحت میتونین با استفاده از استراتژی ریسک گیری از ضررهای بزرگ توی بازار مالی برای خودتون جلوگیری بکنید. البته یه نکته تکمیلی رو هم لازمه که اینجا بهتون گوشزد بکنم. بر اساس سبک معاملاتی که شما دارین استفاده میکنین، روش تحلیلی که شما دارین ازش استفاده میکنین، این استراتژی ریسک گیری رو باید ازش بک تست بگیرید. باید بیاین توی ژورنال معاملاتی خودتون دقیق شرایط معاملات اخیر خودتون رو وارد بکنید، ببینین که چقدر براتون جواب میده، چقدر براتون میتونه باعث بشه که ضررهاتون کمتر و سودهاتون بیشتر بشه. ممکنه که توی روش تحلیلی یا سبک و استراتژی که شما استفاده میکنی اتفاقا این روش خیلی جوابگو نباشه. چرا؟ چون ممکنه که قیمت توی روش تحلیلی شما مدام بیادش به نزدیکی‌های ورودی یا حتی پایینتر از اون برسه، ولی بعد از اون یه دفعه یه شتابی پیدا بکنه و بخواد حرکت قیمتی خودش رو انجام بده. این شکلی شمایی که اومدین از این استراتژی استفاده کردین، خیلی راحت با این استراتژی فقط دارین خیلی سریع از معامله خودتون خارج میشین. ولی اگر همون حالت عادی، همون روش اولی که ابتدای ویدیو بهتون گفتم، یعنی ست کردن تارگت ها و استاپ لاس رو ابتدا برای خودتون انجام بدین، کلا دیگه گوشی موبایل و لپتاپتون رو ببندین، صرافی بروکر رو چک نکنه، خب خیلی بیشتر میتونه براتون سودآوری داشته باشه. پس این رو بهتون توصیه میکنم حتما ازش بک تست بگیرین، ببینین شرایطش توی روش تحلیلی شما به چه صورته. حتما ژورنال معاملاتی داشته باشین، ازش استفاده بکنین که
بتونین دقیق‌تر بسنجین که آیا این استراتژی براتون جوابگو هستش یا خیر. امیدوارم از این روش استفاده بکنین و سودهای جذابی از بازارهای مالی به دست بیارید.